به نام خداوند جان و خیرت. درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. گفتار 43 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان فرستادن سر سلم را به نزد فریدون. فرستاده را برون کرد گرد، سر شاه خاور مرو را سپرد. یکی نامه بنوشت نزد نیا، پر از جنگ و از چاره و کیمیا. نخست آفرین کرد بر کردگار، دیگر یاد کرد از شه نامدار. سپس از جهاندار پیروزگر، کزوی است نیروی و فر و هنر. همه نیک و بد زیر فرمان اوست، همه دردها زیر درمان اوست. کنون بر فریدون از او آفرین، خردمند و بیدار شاه زمین. کشاینده بنده های بدی، همه رای و هم فره ایزدی. کشیدیم کین از سواران چین، کشادیم بر جان ایشان کمین. به نیروی شاه آن دو بیدادگر، که بودند خونی ز خون پدر. به نیروی شاه آن دو بندیگران، کشادیم از دست افسونگران. به فرمان یزدان جان آفرین، کشیدیم کین از سواران چین. سرانشان بریدم به شمشیر کین، به پولاد شستیم روی زمین. من اینک پسی نامه برسان باد، بیایم کنم هرچی رفت است یاد. سوی دیژ فرستاد شیر روی را، جهان دیده مردی جهان جوی را. بفرمود کان خواسته برگرای، نگه کن چه باید همان کن برای. به پیلان گردنکشان خواسته، به درگاه شاه آور آراسته. بفرمود تا کس و رویین و نای، برآمد ز دهلیز پرده سرای. سپه را ز دریا به هامون کشید، ز جندیژ سوی آفریدون کشید. چو آمد به نزدیک تمیشه باز، نیا را به دیدار او بود نیاز. برآمد ز در ناله کرنای، سراسر بجنبید لشکر ز جای. همه پشت پیلان به پیروزه تخت، بیاراست سالار پیروز بخت. همان مدح زرین به دیبای چین، به گوهر بیاراسته همچنین. درفشان ز هر گونه گونه درفش، جهان شده سرخ و زرد و بنفش. ز دریای گیلان چو ابری سیاه، دمادم به ساری رسید آن سپاه. به زرین ستام و به زرین کمر، به سیمین رکاب و به زرین سپر. ابا گنج و پیلانی با خواسته، پذیره شدن را بیاراسته. چو آمد به نزدیک شاه و سپاه، فریدون پیاده بیامد براه. همان گیل مردم چو شیر یله، ابا طوق زرین و مشکین کله. پسی پشت شاه اندر ایرانیان، یکایک به کردار شیر ژیان. به پیش سپاه اندرون پیل و شیر، پسی ژنده پیلان یلان دلیر. درفش فریدون چو آمد پدید، سپاهی منوچهر صف برکشید. پیاده شد از اسب سالار نو، درختی نوایین پر از بار نو. زمین را ببوسید و کرد آفرین، بر آن تخت و تاج و کلاه و نگین. فریدون بفرمود تا برنشست، ببوسید و ببسود دستش به دست.
بیامد بگاه و فرستاد کس، بر سام نیرم که زود آی بس. که سام آمده بود ز هندوستان، به فریاد آن رزم جادوستان. بیاورده چندان زر و خواسته، ابی آنکه زو شاه بود خواسته. ز دینار و گوهر هزاران هزار، که آن را مهندس نداند شمار. چو آمد به نزدیک شاه جهان، ثنا کرده بر شاه پیر و جوان. چو او را بدیدش جهان شهریار، نشاندش بر خویشتن نامدار. سپردم بگفت این نبیره تو را، که من رفتنی گشتم زین سرا. تو را به هر کار شو یارور، چنان کن که از تو نماید هنر. گرفتش سبک دست شاه جهان، بدادش به دست جهان پهلوان. پس آنگه سوی آسمان کرد روی، که دادگر داوری راستگوی. تو گفتی که من دادگر داورم، به سختی ستم دیده را یاورم. همه داد دادی همه یاوری، همه تاج دادی همه انگشتری. همه کامها دادیم ای خدای، کنون مرا بر به دیگر سرای. از این بیشتر اندر این جای تنگ، نخواهم که دارد روانم درنگ. سپهدار شیروی و آن خواسته، به درگاه شاه آمده آراسته. ببخشید آن خواسته بر سپاه، چو 2 روز بود مانده از مهر ماه. ببخشید آن 2 خواسته بر سپاه، چو 2 روز بود مانده از مهر ماه. بفرمود پس تا منوچهر شاه، نشست از پسی تخت زر با کلاه. به دست خودش تاج بر سر نهاد، بسی پند و اندرزها کرد یاد.